امروز در فاکولته فیلولوژی تاجیک و ژورنالیستیک دانشگاه دولتی کلاب به نام ابو عبدالله رودکی درسی نمونوی اشورا و نادیره نامزد علم‌های فیلولوژی داتسنت در موضوع مختصات سبک عراقی در گروه‌های تعلیمی 301 و 302 اختصاصی زبان و ادبیات تاجیک برگزار گردید. در درس زلفیف گدامت نامزد علم‌های فیلولوژی داتسنت سردار شعبه تیارکنی و از نوتیارکنی کادرهای علمی پداگوژی، شمشاد جمشید نامزد علم‌های فیلولوژی مدیر کافدرای عمومی دانشگاهی زبان تاجیکی، دولت محمد سفر سرآموزگار کافدرای زبانشناسی و تاریخ زبان، علیه و بختی‌نسا سرآموزگار کافدرا و دیگر استادان و دانشجویان شرکت ورزیدند. نخست درس را معلمه اشورا و نادیره آغاز نمودند. هنگام رفتی درس که نظریوی بود، معلمه دایر به مختصات سبک عراقی سخن رانده قید کردند که سبک عراقی سبک ادبی است که در آخرهای عصر 11 و ابتدای عصر 12 در ادبیات فارس و تاجیک تشکل یافته است. مکان انتشار سبک عراقی قسمی غربی ایران، عراق عجم بود، چون که پس از هجوم مغول‌ها شاعران و نویسندگان از خراسان به آنجا هجرت نمودند. شاعرانی که در آن مکان مسکون گردیدند و یا زاده همین ناحیه بودند، شعر فارسی تاجیکی را تدریجاً به طریق دیگر آرایش دادند. این تغییرات با نام مکتب عراقی یا سبک عراقی شهرت یافت. اینچنین هنگام درس معلمه به دانشجویان سوالها داده، دانشجویان به سوالهای داده معلمه پاسخهای مشخص گردانیدند. در آخر نامزد علم‌های فیلولوژی زلفیف گدامت سخنرانی نموده درس معلمه را خوب بهاگذاری نمودند.